در آن زمان شاهنشاه اوگوستوس فرمان برآورد که در سراسر شاهنشاهی سرشماری اهالی گذرانیده شود. وقتی که این سرشماری گذرانیده می شد، کورینیوس حاکم سوریه بود. هر کس برای به قید گرفتن نامش باید به شهر خود می رفت. از بس که یوسف از نسل شاه داوود بود، او نیز از شهر ناصره ولایت جلیل به شهر بیت لحم سرزمین یهودیه رفت، زیرا این شهر زادگاه شاه داوود بود. او نامزدش مریم را که همان وقت حامله دار بود با خود برد تا که نام او هم به قید گرفته شود. هنگامی که آنها در بیت لحم بودند، وقتی تولد کودک فرا رسید، مریم پسری کلانیش را تولد کرد و لوله پیش نموده در آخر خواباند، چون که در مهمانخانه برای آنها جای یافت نشد.